کاشانم. روزگارم بد نیست. تکنانی دارم. خورده هوشی. سر سوزن ذوقی. مادری دارم. بهتر از برگ درخت. دوستانی بهتر از آب روان. و خدایی که در این نزدیکی است. لای این شبوها، پای آن کاج بلند. روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم. قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف، سنگ از پشت نمازم پیداست. من نمازم را وقتی میخوانم که دعایش را، که از آنش را گفته باشد با سر گل دسته سر. کعبه‌ام بر لب آب، کعبه‌ام زیر عقاقی هاست، کعبه‌ام مثل نسیم می رود باغ به باغ، می رود شهر به شهر. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود، یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. من به مهمانی دنیا رفتم، من به دشت اندوه، من به باغ عرفان، من به ایوان چراغانی دانش رفتم از پله مذهب بالا تا ته کوچه شک، تا هوای خنک استعنا، تا شب خیسی محبت رفتم. چیزها دیدم روی زمین. من به آغاز زمین نزدیکم. نبض گلها را میگیرم. آشنا هستم با سرنوشت. روح من در جهت تازه اشیا جاری است. خیلی ممنون که اینجا بودیم و به یادشون هستین. امروز من با نواهای دیگه برای ایشون یه دونه اسلاید شو درست کردیم، منتها متاسفانه پرابلم داریم. الان شوهرم رفتن که یه پروژکت دیگه بیارن. مادر همینطور که میدونم شعرهای خیلی قشنگی هم میخوندن. بعد از نهار برای شما یکیشون رو خواهیم خود. خیلی ممنون.